خب بینندگان عزیز، با سلام به شما. امیدوارم هر جای دنیا که هستید حالتون خوب باشه، اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید، اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. ما معمولا دوشنبه ها، چهارشنبه ها و جمعه ها برنامه داشتیم برای مدت 13 سال، از سال 2006 تا دو هفته پیش. از دو هفته پیش گفتیم بابا اگه این دوستان نمیخوان، خب ما اینجا میگه برای کسی بمیر که برات تب بکنه. دیدیم شما تب نمیکنین، ما هم گفتیم دیگه برای شما نمیمیریم. رفتیم سراغ کار کاسبی و دنبال پول در آوردن. و خیلی ممنون آقای نیساری، نوشتن کاکو روزت خوش. ما هم به شما میگیم شب و روزت خوش، احتمالاً اونجا الان شبه. و اما با عکسی از این دیوانه شالاتان، امیدوارم روز و اوقاتتون رو خراب نکرده باشم، ولی خب دیگه این بالاخره بحث روزه. میدونید که در یمن به اصطلاح اون نیروهای حوثی، یا حوثی هم میگن یا حوثی هم میگن، حتی اینها گویا با اسلحه های ایرانی مراکز پالایشگاه و چاهای نفت و این چیزایی مال عربستان سعودی رو مورد حمله قرار دادن. آمریکا که بدون هیچ بررسی چیزی، مثلا این پامپئو دیوانه، گفت اینا ایرانی ها بودن. باز صد رحمت به این ترامپ شارلاتان. ترامپ شارلاتان گفته که ما داریم تحقیق میکنیم، اگه معلوم بشه ایران بوده حسابی پدرش رو در میاریم. الان 40 ساله ما میشنویم که پدر این آخونده رو میخوان در بیارن. آخونده هم میخندن میگن آقا پدر ما رفته، یا بعضی هاشون میگن آقا ما اصلا پدر نداریم، چجوری شما میخوای پدرمون رو در بیاری؟ بماند. من قراره یکی دو دقیقه صحبت کنم. فقط بگم امروز اگه برنامه نداشتیم، ما یکی دو هفته است که در برنامه ها گفتیم داریم سعی میکنیم، تلاش میکنیم برنامه ها رو منتقل کنیم به روزهای آخر هفته و دوستان بتونن توی اون روز، مثل قدیما که تلویزیون رنگارنگ هفته یک بار روز یک شنبه برنامه داشت، از صبح تا شب نیم ساعت اون، یک ساعت اون، نیم ساعت اون برنامه میذاشتن. بیننده ها هم بیشتر بودن و همه هم میدونستن کجا هستن، کجا هستیم، بیاین ما رو پیدا کنیم. الان که شما توی هر سوراخی نگاه میکنید یه نفر نشسته یه شمعی رو روشن کرده و داره ضبط میکنه و فیلم میذاره، دیگه احتیاجی نیست به تلویزیون های مثل تلویزیون مردم و افرادی مثل سوربی. ولی بذارید من براتون بگم، ما روز جمعه با آقای امیر حسین لادن مصاحبه‌ای داشتیم که خیلی ها زنگ زدن و گفتن مصاحبه خوبی بود. خیلی ها از من ایراد گرفتن چرا من وقتی که حرکاتی یعنی جمع حرکت ها، مثل آقای لادن، مثل اون آقای حالو در ایران، اون شعر میگه، ایشون مقاله میگن، اینها چرا ما همش منفی نگاه میکنیم؟ ببینید دوستان، شما مثبت نگاه کنید و ببینید اینها بهتون گفتن چه کار کنید، اون کار رو انجام بدید. آقای لادن میگه یک روز رو به نام سحر بذاریم، برید بذارید. دوست دیگه این میگه نرید تماشای فوتبال، نرید. آقای ابهری هم میگه من نمیرم چون من توی کالیفرنیا هستم. در صورت ما با کسی دعوا نداریم، من نظر خودم رو میگم و اتفاقا اونایی که متوجه هستن، با وجودی که میدونن افرادی که میان اینجا لطف میکنن، تلویزیون مردم رو حمایت میکنن به صورت اینکه مبلغی برای اون ساعتی که من نشستم اینجا، منم یه موجودی هم مثل شما، احتیاج به نون، آب، برق، قسط ماشین، نمیدونم بیمه، مورگیج، به اجاره خونه، هزار تا به اصطلاح گفت ابر و باد و مه و طوفان و فلک درکارن، همه اینا برای ما درکارن تا ما خب باید یه نفر خرج بده. از جایی هم نمیگیریم. دلیلی هم که از جایی نمیگیریم همینه که از دوستان میخوان که حمایت کنن. بعضی از این دوستان میفهمن، شعور دارن، حمایت میکنن. بعضیا میگن نه آقا ما داریم میایم، هزار تا بیننده میاد.
میگیم خب اون 1000 تا بیننده شما بهش بگو 1000 تا یک قرون به شما کمک کنه بمانه. آقای بها ابهری چند دقیقه پیش، حدود نیم ساعت قبل، برای من یه ایمیلی فرستادن که من به ایشون باید بگم آقا شما کاملا اشتباه میکنید، بنده هیچ وقت در برنامه نگفتم که شما قرار بوده با آقای لادن تماس بگیرید، گفتم که آقای ابهری به دلیل اینکه مطالعه زیاد میکنه، این ور اون ور زیاد میچرخه و خبرها رو میدونه، وقتی یه ایمیل برای من مینویسه این ایمیل حاوی 100 تا مسئله مختلفه، عقل من از حل این مسائل عاجز و از ایشون خواستم که توضیح بدن، توضیح ندادن. دلیلش این هست که دوستان تنبلن، میخوان همون موقع بیان بگن جواب بگیرن برن، یا همون موقع بیان بگن جوابم نگیرن. ما آقا کی به شما گفتیم شما قرار بوده با آقای لادن تماس بگیرید؟ اون دقیقه و روز و ثانیه اون فیلم رو برای من بفرستید تا من در برنامه آینده که احتمالا روز جمعه یا روز شنبه هست پخش کنم، از شما عذرخواهی کنم. و اگه نبود شما خودت رو جریمه کن، یه مبلغی پرداخت کن که یاد بگیری بی خود به اصطلاح به کسی تهمت نزن. و اما ایشون نامه امروزش بدون سلام، بدون علیک، بدون درود، بدون ورود، بدون خروج، گفته تبریک به شما که با زحمات شبان روزی خود در تلویزیون مردم ایران را به جایگاه پنجم جهان رساندید. عزیز من، خوبه که من وبسایت ها رو نشون میدم، خوبه که من از رو نوشته میخونم، من چه کاره هستم که ارتش شاه رو به ارتش پنجم جهان برسونم یا وزارت اطلاعات ایران رو به اصطلاح وزارت اطلاعات شماره 5 جهان برسونم؟ من نمیدونم، من شما رو یه آدم منصف، یه آدم منطقی میدونستم، متاسفانه کم کم مثل که باید نظرم رو عوض کنم. خب ایشون عکس یک ایموجی یا خنده هم گذاشته. این دوستان خیلی زبلن، اینجوری میگن، بعد اگه گفتیم میگه آقا من شوخی کردم، دیدی که زیرش عکس خنده گذاشته بودم. اوکی، امیدواریم شما همیشه خنده بر لبانت باشه و عشق از چشمان جاری، ولی عشق خوشحالی. اوکی، میان جمله دوم، کمی از فعالیت های خود با جناب لادن که میخواهد روزی را به نام سحر کند کم کنید، شاید اضافه حقوق و پاداشی بگیرید و آن وقت ما مالکش ها را هم از یاد نبرید. ببینید دوستان، این آدم های متعصب اینجوری حرف میزنن، آدم هایی که میگن من درست میگم همه غلط میگن. آقای ابهری، بنده تا قبل از برنامه با آقای لادن در مورد برنامه هاشون صحبت نمی کنم. ایشون وقتی که خبر میده که این هفته میتونن با ما باشن، من میدونستم خوشحالم و see you 3 PM، به قول ایرانی شما رو ساعت 3 میبینیم. و شما میبینید که من در برنامه تماس میگیرم و خیلی وقتا حتی اگر حرفی میزنیم، شوخی میکنیم، آقا لباستون قشنگه، نور کمه، آقا میکروفونتون بالان، آقا صداتون بده، شما زنده هستید. این حی و حاضر یعنی همان. آقا من اینجا نمیخوام، شما برید عزیز من، شما منو سر کار نذار. آقای ابهری، من به شما گفتم شما برو ساعت و دقیقه اون فیلم رو که من به شما گفتم شما قرار بوده با آقای لادن تماس بگیرید نگرفتید، اونو برای من بفرست، من روز جمعه یا شنبه برای مردم پخش میکنم و عذرخواهی میکنم. حالا بذار ما این نامه طولانی شما رو بخونیم، اقلا یکی شما گفتیم هم جواب بدیم. پس تا اینجا بنده فعالیتی با آقای لادن ندارم، حتی جمهوری دومی رو که ایشون گفته و باور داره و پیوسته من قبول ندارم. بهشونم بارها گفتم
آقا جمهوری اول، جمهوری دوم، جمهوری سوم یعنی چی؟ ایران یه زمانی پادشاهی بود، خیلی از پادشاهی ندیدیم تو 7000 سال گذشته. مردم انقلاب کردن، بعضی ها میگن شورش کردن، بعد تصمیم گرفتن جمهوری باشه. جمهوری شده جمهوری اسلامی. امکان نداره جمهوری با اسلام جور در بیاد، امکان نداره جمهوری با مسیحیت جور در بیاد، امکان نداره جمهوری با کلیمیت یا یهودیت جور در بیاد. به همین خاطر میبینید اسرائیل اونجا داره دست پا میزنه. بگید ببینیم یک کشوری که مسیحی ها بخوان جمهوری مسیحی داشته باشن، امکان نداره عزیز من. آخونده خراب کردن، آخونده قولایی که دادن، دروغایی که گفتن مردم هم قبول کردن. حالا شما نمیخوای قبول کنی، بشین هی از اینا طرفداری کن. آخرش شما میبینی که اینجوری نمیشه. بله، میگه بنده هیچگاه با آقای لادن قول نداده بودم. ما نگفتیم شما قول داده بودیم، گفتیم بیننده ها به جای این که مستقیما با افرادی که میان صحبت میکنن بعدن تماس بگیرن، بعدن ایمیل بفرستن، یک ایمیلی مینویسن یا یک کامنتی روی فیسبوک میذارن و انتظار دارن که همه برنامه و اینها بره و بیایم ما درباره اون صحبت کنیم. ما اینو گفتیم. اگه چیز دیگه ای ما گفتیم از شما عذر میخوان، ولی اونو به ما نشون بده که ما اقلا بفهمیم. شاید مست بودیم، شاید دیوانه بودیم، متوجه نشد. و اما میگه که من که از روز اول توهمات ضد مذهبی و غیر عقلانی او را حدیث بشری خواندم. دوستان نگاه کنید، هر کسی گفت آقا این دین اسلام نمیشه اینجوری باشه، نمیشه با این حدیث، این همه حدیث قلابی کار کنه، این دوست عزیزمون میگه اینها دوچار توهمات شدن و توهماتشون ضد مذهبیه. ما آقا به شما گفتیم اون چیزی که برای ما نوشته بودی، گفتیم شما بیا یه روز مهمون ما باش، چون خیلی قبلا لطف کرده بودید به تلویزیون مردم موقعی که بیزینس خوبی داشتید و اینها. بدونی که من شما رو بشناسم، من هیچ وقت یادم نمیره شما یه وقت نصف شب من داشتم کار میکردم به من تماس گرفتی، گفتی آقا دوربینت روشنه. اون موقعی بود که حسیبی سال 2006 به اصطلاح آمد و قول داده عمل نکرد و اینها. اون موقع شما حمایت کردیم، من هنوزم ممنونم. و خاطر همین گفتم شما بیا مهمون من باش، چون گفته بودی اوضاع بیزینس و اینها خوب نیست. گفتیم آدم که نباید فقط دوست باشه به خاطر دوست، میگفت تا پولداری رفیقتم، رفیق بند جیبتم یا رفیق بند کیفتم. ما اینجوری نیستیم. در صورت شما یه روز بیا قشنگ شما 3 دقیقه صحبت کن با همه این سواد و دانشی که داری، من بی سواد 2 دقیقه جواب میدم، مردم قضاوت میکنن. این از این براتون بخونم. دوستان نگاه کنید، میشون نوشته من از روز اول توهمات ضد مذهبی و غیر عقلانی او را حدیث بشری خواندم و او را هم گمراهی از خیلی گمراهان حدیث خواندم. از اول صحبتی با او نداشتم که انجام بدهم. او برای ضد مذهبی افکار خود دلایل تاریخی می آورد و تاریخ نوع برداشت تاریخ نویس از وقایع است و نه خود وقایع. ایشون این قسمت رو درست میگه، ولی اون قسمتی که آقای لادن از تاریخ گفته، من هم یه بار حتی نقل چند تا شطور کتاب آوردن و چند تا اینا گفتم آقا شما اصلا فکر کنید 100,000 تا بار شطور و اینها این حدیث و تاریخ، مخصوصا تاریخو که افرادی پول میدن اون طرف همراهشه و همه کلمه مزدور واقعا مزدور اون پادشاه پیروزه و بر وفق مراد اون مینویسه، تاریخ هم خیلی نمیشه بهش استناد کرد. تا اینجا شما درست میگی، ولی اون بنده خدا اگه یه چیز گفته شما بیا مثل من که مثال زدم آقا اون موقع 100,000 تا شطور کجا بوده تو ایران، کتابخونه ها کجا بوده که این ها آمدن کتاب و سوزوندن و اینها، اینجوری صحبت کنیم. حالا ایشون باز همینجوری به طعنه زدنش و به متلک گفتنش ادامه میده. هر وقت شما و ایشون و همه ایرانی ها، دوستان نگاه کنید، آقای بها ابهری خودش رو تافته جدا بافته میدونه، من رو میذاره این ور، آقای لادن میذاره این ور،
همه ایرانی ها رو میذاره این ور، ایشون در یک کپه ترازو اون ور وایساده. هر وقت شما و ایشون و همه ایرانی ها توانستند در وقایع 40 سال گذشته که صنعت چاپ روزنامه و مجله و عکس و فیلم و ماهواره و یوتیوب و شاهدان زنده برای آن وجود داره به نتیجه ایر برسن، من هم قطعا تاریخ 1400 سال پیش را از شما و شجاع الدین شفا و دیگر بیماران روحی روانی، حدیث بشری و گمراهان دیگر که با اساس و دلایل پرهیز و پرهیزگاری آشنا نیستن میپذیرم. تا حالا شد چی؟ ایشون میدونه من بارها راجع به این شجاع الدین شفا که نه شجاع بوده نه شفا بخش بوده، دیوانه و چاپلوس و ترسوی بیش نبوده و مزدور فرع پهلوی بوده صحبت کردم، ولی امروز که آقای بها ابهری از دنده چپ بلند شده و با ما دشمن شده، ببینید چه چیزایی رو میبافه. میگن زمین و آسمون ریسمون میبافن، بماند. و دیگر بیماران روحی روانی، دوستان نگاه کنید، من و شما و تمام ایرانی ها بیماران روحی روانی هستیم و فقط آقای بها ابهری هست که سالم هست، که با باورهای مذهبیشون فکر میکنن درست هست و میرن. چندی پس از آن هم که در قسمت انگلیسی وبلاگ و در جواب به او با الهام از قرآن قانون اساسی چند ماده ساده را بیرون کشیدم، من نفهمیدم تو قرآن ببذار من این در رو ببندم بیام خدمتتون دوست. عذر میخوام ازتون، متوجه نشدم آقای ابهری در قرآن. دوستان من این جمله رو یه بار دیگه میخونم، چون بارها گفتم ممکنه خوندن من باعث اشتباه بشه، به همین خاطره که به این دوستان میگم بیاین خودتون صحبت کن. ببینید این جمله شون هست: چندی پس از آن هم که در قسمت انگلیسی وبلاگ و در جواب به او با الهام از قرآن قانون اساسی چند ماده‌ای ساده را بیرون کشیدم که متضمن نگاهی سکولار به آزادی همه فرقه ها و گروه های سیاسی هم میتواند باشد، بین کسی فرق نگذارد و نهادهای جامعه مدنی را بر اساس سبقت گرفتن در انجام کار نیک قرار می دهد و نه تفاوتهای مذهبی، آن را هم نگاه نکرده و نخوانده، یا اینکه از قبل برایت فرستاده بودم رد کردی. دمت گرم، برنامه خودت است و صاحب اختیاری. عزیز من آقای بها ابهری، من بارها گفتم شما اگه میخوای چیزی رو بفرسی کوتاه مفید مختصر بنویس، نه که یه مقاله انگلیسی رو برای من بفرسی مثلا Elements of Civic Society. آقا شما به من بگو کدوم سوره قرآن حاوی قانون اساسی بوده. بعدم شما به من بگو این جمهوری اسلامی آیا داره قانون اساسی قرآن رو اجرا میکنه؟ در از صورت بحث زیاده، نامه ایشونم طولانیه، اجازه بدید این رو من باز یک بار دیگه میگن extend our invitation، یعنی دعوتمون رو از ایشون باز تجدید کنیم، تمدید کنیم، بخوایم که یه روزی بیاین که ساعت کالیفرنیا و اینجا هم یه جوری باشه که نه ایشون وقت بدی باشه نه برای ما وقت بدی باشه، نیم ساعت یک ساعت آقای ابهری با ما صحبت کنن، ببینیم منظور ایشون چیه، چرا با هر کسی که ما صحبت میکنیم ایشون مخالفه. و روی فیسبوک شما برید دنبال کنید ببینید که آها ایشون میگه میخواید الان به شما زنگ بزنم. نه، نشد. این شد همون چیزی که من میگم. نگاه کنید دوستان، هیچ کدوم از این دوستان حاضر نیستن یک ساعت از وقتشون رو بگه من مثلا شنبه ساعت 2 بعد از ظهر با شما خواهم بود، چون یا دنبال پولن یا دنبال کار و زندگی و آسایش و خانواده.
ولی افراد احمقی مثل سوربی باید اینجا باشن که هر وقت هر کسی داره رد میشه بیاد بشینه صحبت کنه. نه عزیز من با آقای خسرو بهرامی هم گفتم اینجوری نمیشه. البته آقای خسرو بهرامی لطف کردن گفتن هر وقت گفتی من از نیویورک میام اینجا که هم دیداری تازه بشه و به ایشون گفتم من یک کار جدیدی رو شروع کردم و یکی دو هفته برنامه‌مو نمیدونم. میدونید وقتی شما میرید ترینینگ یا اورینتیشن یکی دو هفته معلقی رو هوا هستی، اصلا ممکن استخدامت نکنن. بعدن تازه وقتی بهت پروگرام میدن چون شما روکی هستی، جدید هستی، هرچی ساعت بده به شما میدن. نه عزیز من، شما این شنبه اگه خواستید حالا بعد خارج از اینجا با هم قرار میذارید، مهمون برنامه من باشید، لازمم نیست هیچ پولی بدید، چون شما نوشتید من برای که دیگران پول میدن نمیخوام بیام تو برنامه اونها. ما که به شما گفتیم شما بیا تو برنامه، هر وقت هم یه سوالی خوندیم گفتیم خیلی ممنون به عنوان احترام، چون شما اینجا بودی، حاضر بودی، احترام گذاشتی، کامنت نوشتی، ما هم کامنت رو میخونیم، ولی دنباله بحثتون رو شما خودتون در یک محفل دیگه، در پیپل چی اون پرتاک، در فیسبوک، در هر جای دیگه ادامه بدید، یا اگه خواستید در تلویزیون مردم میذارید، ما هم اینجا به عنوان مجری برنامه اونو ردیف میکنیم. خیلی ممنون. آقای بها ابهری هم مثل آقای خسرو بهرامی میگه حرفها را تک تک نکنید. آقا شما نونم که میخوای بخوری تک تکش میکنی، اگه تک تکش نکنی خفه میشیم. برنجم که میخوای بخوری با قاشق لقمه لقمهش میخوری. شما یه دیگه به این بزرگی بار کردی فرستادی، حالا بگی سوربی کلتو بکن داخلش بخور. آقا ما که گاو نیستیم که این با توبره سرمونو کنی تو توبره، باید بشکنیمش، ریز ریزش کنیم. بنده رشتم برق بوده، یه چیزی به نام ایبیابی یا ترابل شوتینگ ما یاد گرفتیم از قدیم. شما اگه یه خونه یه چراغش روشن میکنن فیوز میسوزه، که نمیای همه سیمکشی خونه رو عوض کنی، دو تا سه تا نگاه میکنی که اینجوری میشه. آقا ما یه خونه زندگی میکردیم، بارون که میمد فیوز میپرید، بعدم معلوم شد یه سیمی بیرون هست، این آب میاد میره تو جای لامپ و نفر بعدی که میاد کلیدو میزنه این فیوز میپره. شما به من میگی نه آقا عیبی آبی نکن، تیک تیک نکن. خب من اگر این نامه شما رو بخونم نیم ساعت فقط طول میکشه. خدا وکیلی خودت اینجا بنویس چقدر طول کشته تا شما اینو نوشتی. تازه چی نوشتی؟ نوشتی من آمدم در قسمت انگلیسی وبلاگ، حالا من نمیدونم این وبلاگ مال کیه، چون نوشته looking for truth، حقیقت جویان، اونایی که دنبال حقیقت هستن. خب lookingfortruth.org نوشته element of civic society، این مال کیه؟ اصلا به اون کسی که اینو تأسیس کرده ادامهش میده میشه اطمینان کرد؟ نمیشه اطمینان کرد. یه وبلاگی درست کردن سالی $10 میدن، باقیشو هک هاتن پیس میگیرن از مقاله دیگران میذارن اونجا بدون اینکه اسم بنویسن، بدون اینکه مسئول باشه. آقای امیرحسین لادن یه آدمیه که از لحاظ میگن حقیقی و حقوقی یه شخص زنده است، هست، وبسایت داره، فیسبوک داره، شماره تلفنش رو قبلا توی اون دعوتی که کرده بود که یه میتینگی داشتن اونجا هم گذاشته و هست، جوابگو. شما با اون تماس نمیگیری، به من میگی تو برو بخون، با اون در بیفت. آقا من اصلا با اینا هر وقت خواستم برنامه داشته باشم گفتم تلویزیون مردم و شخص سوربی این حق رو برای خودش رزرو میکنه یا نگه میداره که با شما مخالف باشه، با شما به اصطلاح مناظره کنه. و دیدید شما برنامه آقای لادنم، من وسط حرف ایشون میپرم به قول شما، تیک تیکش میکنم، نمیذارم همینجوری بگن برن، بعدا من بعد نیم ساعت بگم اینجور و اونجور. بله میگه ایمیل رو با فکر باز نخوندی. آقا شما یه لطفی کن، میخوام بگم الان زنگ بزن، باور کن تلفن اینجا حتی وصل نیست. میدونی این سیستم ما باید اون تلفن 202 اینا رو وصل کنیم به کامپیوتر که وقتی شما زنگ میزنی صدا تو
اینا هم خوب باشه، مثل خود من که اینجا نشستم صدای شما مستقیم از اون اسپیکر بزرگ بره تو اون. آقا روز شنبه ما با شما صحبت میکنیم، حالا ما اینو میخونیم، شما اون بالا، شمایی که همیشه به من سلام علیک میکنی، آقا برگرد ایمیل خودتو بخون، ما ارزش یه سلام نداریم برای شما آقای بها ابهری. بابا دمت گرم، من به شما سلام میکنم، امیدوارم حالت خوب باشه، سلامت باشی، خانوادت شاد و پیروز باشن. چی شده به ما واقعا؟ چرا اینجوری شدیم؟ دو نفرم که وای میسن با حرف، با منطق با هم حرف میزنن، بعد سه تا منطق که جواب میدن یه دفعه میخوان دست به قمه بکنن و ماه محرم هم هست همدیگر رو فدای امام حسین کنن. خب موضوع بر میگرده به این که نوع بیزینس مدل شما فروش وقت به امثال آقای لادن است. نه دیگه، اولا اینجوری که شما میگین نیست. ما اولی که از آقای لادن دعوت کردیم به عنوان یه مهمون، بعدن ایشون دمت گرم میگه که ببخشید سلام یادم رفت. حالا شما که این همه تو کارهای عرفان منطق هستی، از خودت سوال کن من چرا یادم رفت سلام بنویسم؟ عصبانیت عزیز من، عصبانیت. شما یعنی با مشت گره کرده آمدی جلو. خوب که من تو ایمیله نبودم، خوب که آقای لادن اونجا نبوده، و الا دو تا مشتم ماشاءالله هیکل چم این آقای ابهری گت و گندن مثل خودمون بله مثل که بچگیات کوچه خیلی کتک خوردیم، ما همه گنده شدیم. اینه دلیلش. و الا مگه میشه ما ایرانی ها سلام علیک به دوستمون یادمون بره؟ بعد این همه تومت تبریک به شما و که با زحمات شبان روزی خود در تلویزیون مردم ایران را به جایگاه پنجم جهان. آقا ایران را من نرسوندم، ایران را این آخوندا تو این 40 سال، اون شاه کمسواد و نادانم تو اون 57 سال به کمک پدرش رسوندن به اینجا. 97 سال گذشته ما اینجا هستیم، اینجای هستیم که دو نفر ایرانی که دوست هستن فکر میکنن یه باورهای مشترکی دارن، امروز رسیده به جایی که شما اینقدر به من تهمت میزنی. اوکی مهم نیست، ما عادت داریم. بله میگه خب ماجرا اینه که شما سیستم اینجا، بنابراین پریدن وسط برنامه هاتون در حالی که هزینه اش را من نمیپردازم اصلا منصفانه نیست. خدا وکیلی اگه من بتونم این کامنت های فیسبوک رو هم مثل کامنت یوتیوب استاپ کنم، قطع کنم، این کار رو انجام میدم. دلیلش هم همینه که شما میگی آقا طرف یه اتاقی رو اجاره کرده توی یه هتلی، طرف یه اتاقی رو توی یک دانشگاهی اجاره کرده، میخواد بیاد راجع به این که زمین صافه گرد نیست صحبت کنه. یعنی شما اگه رابری آخر کره زمین میفتی پایین. میکنن ها دوستان، شما بیان تو این واشنگتن ببینید چه جلساتی، چه هیچ کم اعتراض نمیکنه، دوست داره میاد میشینه گوش میکنه. اگر آخر برنامه بگن که کسی سوالی یا نظری داره، یا میگن اگه نه شما این کاغذ رو میدن دست طرف، با ما با این تماس بگی. این قسمت رو من با شما 1000% موافقم. البته ما یه عموی پیری داشتیم بنده خدا، وقتی میخواست خیلی دیگه تأکید کنه میگفت اون که 100 در 1000، 10 بار به این گفتیم عمو جان 100 در 1000 میشه 10%، و ایشون گفت نه اون یعنی دیگه خیلی. بله در حد یک شنونده شاید، ولی طوری که شنوندگان عزیز دیگر هم حقوقشان حفظ بشود و مثل سعید کاووسی نگویند که چرا وقت زیادی به بها ابهری میدهی. یادت میاد کاکو؟ درست یادم میاد، و شما این رو هم درست میگی. آقای سعید کاووسی نباید به خودش حق بده از من بپرسه آقا چرا با اون وقت بیشتر میدی. آقای ابهری 10 دلار فرستاده، من زور رفتم 40 کباب خوردم، حالا که برنامه داریم یادم میاد نهار رو این خورده، بهش بیشتر وقت میدم، به تو چه آقای کاووسی؟
شمایی که میری میشینی تو ماشین با تلویزیونای دیگه برنامه داری، برو بشین از صبح تا شب تو ماشین برنامه بذار. همینه، همینه که ما دوستان برای خودمون یه حقی قائل میشیم که بعد اگه کسی آمد گفت آقا این حق شما نیست، ناراحت میشه. خب دیگر این که من به حد کافی در وبلاگ نوشته، آن هم فارسی ندارم. گوش کنید دوستان، آقای ابهری هم رفت جزو حقا. حقا من سالها پیش باهاش مصاحبه کردم، گفتم شما دکتر هستید از کجا؟ گفت من 28 ساعت با سعید شمیرانی مصاحبه کردم، شما برو اون فیلم ها رو نگاه کن میبینی که من دکترامو از کجا گرفتم. یعنی از این به بعد اگه آقای بها ابهری اومد اینجا، شما برنامه رو ول کن برو سراغ وبلاگ ایشون. اگه آقای فرزاد نیساری اومد اینجا، شما برنامه رو ول کن برو سراغ فرزاد نیساری. آقای اکبری اومد، برو سراغ ایشون. آقا اینجوری نیست، یه نفر میاد یه موضوعی رو میگه، ما به دوستان گفتیم، اون دوستان هم باید احترام بذارن به این اتاق، برن توی قسمت خصوصی اون طرف بگن آقای ابهری این چیزی که شما گفتید، این وبسایتی که شما اینجا عنوان کردید lookingfortruth.org که الانم سوربی میذارتش اینجا چون $5 گرفتم بابتش، حالا دوستان باور میکنن ها. بیا اینجا پیست، این وبسایتی که آقای ابهری میگه دوستان برید بخونید. آیا آقای ابهری همه ایرانی ها انگلیسی بلدن؟ همونایی هم که 30 و چند سال مثل من اینجا هستن، آیا همه کلمات انگلیسی رو متوجه میشن؟ شما که چند سال پیش برای من حروف فارسی فرستادی بذارم رو کیبورد، فکر نمیکنی الان از تکنولوژی این فنگلیش و فارسی و اینها عقب افتادی که نمیتونی فارسی بنویسی؟ حالا بذار دوباره بخونم یه وقت اشتباه نکنم. بله میگه که دیگر من به حد کافی در وبلاگ نوشته، آن هم فارسی ندارم که بتوانم در موضوعات مختلف حرفم را کوتاه و مختصر با چند عکس و فیلم بتوانم بیان کنم، پس تا آن زمان ناچارم محتاطانه و دست به عصا را بروم. درباره بسیاری مطالب مثل دزدی و حجاب و حقوق زن و حدیث و ارتباط آن با مسائل سیاسی نوشتم، ولی سایت هنوز از وجود مطلبی درباره بهره و ربا یا ربا و راه حلی به فارسی و برای ایرانیان برای اتحاد در انجام کار نیک، کردار نیک، عمل و صالحات و بنیانگذاری یک جامعه مدنی بر این اساس با الهاماتی روشن و روان از قرآن در این زمینه که پیشنهاد بر پیشی گرفتن از یک دیگر در انجام کار نیک بر همه فرقه ها می کند خالی است، مثل شعری ناتمام. خب حالا من یه پیشنهاد به شما میکنم، شما در نوشتن جملات هم سعی کن جملاتت کوتاه‌تر باشه. دلیلش هم بهتون میگم، افرادی مثل من که بالای 60 هستن وقتی این جمله رو از اینجا ما شروع میکنیم، خب اون جمله بالایی نسبتا کوتاه بود که با دست به عصا را میره، ولی این جمله رو شما نگاه کنید، درباره بسیاری مطالب مثل دزدی و حجاب و حقوق زن و حدیث و ارتباط آن با مسائل سیاسی نوشتم، ولی سایت هنوز از وجود مطلبی درباره بهره مساوی با ریا و راه حلی به فارسی و برای ایرانیان چند تا نقطه برای اتحاد در انجام کار نیک مساوی با کردار نیک مساوی با عمل و صالحات و بنیانگذاری یک جامعه، به خدا الان یادم نمیاد این اول جمله چی شروع شده. میدونم حالا میخندی میگی این سوربی آلزایمر و هفتسایمر گرفته، ولی هممون تو این به اصطلاح موقعیت هستیم. خب حالا میریم جمله دومی. حالا من هرچه تلاش کنم بگویم که قانون اساسی آمریکا هم با الهام از تورات و انجیل نوشته شده است و الهام از قرآنم دقیقا همان خواهد بود تا وقتی آن را با آیاتی از قرآن تزیین نکرده ام و موازات
موازات را آنطور که در قسمت انگلیسی وبلاگ و یا معاد و رستاخیز و کردار نیک به انگلیسی نوشتم ولی به فارسی ننوشتم، حتی مطرح کردنش بدون ارائه سند و یا برنامه خریدن برای آن چه سودی داره؟ حالا شما همین جمله‌ای که تقریبا مثل پاراگراف هست نگاه کن. ایرانیا میگن قانون اساسی آمریکا اون چارتا نمیدونم جفرسون و مفرسون و اینها رفتن از آقای کوروش کبیر توی پرسپولیس یکی از این استوانه های گلی رو آوردن قانون اساسی شد. شما میگی قانون اساسی آمریکا از تورات و انجیل، بعد میگی تازه همینم به چیز هست، به خودت نمیگی که آقا این قرآن چکیده ای از انجیل و توراته، پس به همین دلیل نشون میده که اینو خدا ننوشته، اینو خدا نفرستاده. هیچ دینی خدایی نیست، همه این دینها و مذاهب ساخته و پرداخته افرادی هست که یا با حسن نیت یا با سوء نیت، یا حسن نیت بوده برای پیشرفت بشریت یا حسن نیت بوده یا سوء نیت بوده، ببخشید، حسن نیت برای پیشرفت، سوء نیت برای استفاده از مردم ساده لو. یکی یکی اگه خواستی اصلا یه برنامه شما درباره ادیان بذار، من میام مهمونت میشم توی اون برنامه، اون وقت با هم صحبت میکنیم، اون وقت من میرم کاغذها رو میکشم میارم، اطلاعات رو میکشم میارم، خودم رو آگاه میکنم، با شما صحبت میکنم. آقا من نمیتونم هر چیزی را که بلد نیستم بیام با شما صحبت کنم. شما اگه گفتی بیا راجع به خازن کپاسیتور برای من صحبت کن، منی که در جوانی خوندم و یاد گرفتم و دیدم، با وجودی که العلم و الصغر نمیدونم ول نقش و فل حجر، باز امروز میرم یه نگاهی میندازم اقلا تو اینترنت یاد بگیرم دوباره، یا یاداوری بشه که این خازن چی بود، اصلا چرا ما احتیاج به خازن داریم، چرا این کلمه مخزن خازن اینا از کجا میاد، بعد میام صحبت میکنم. و الا اگه این کار نکنیم، آقای عبری شما زحمت کشیدی این تلویزیون نقلی و کوچک رو که چند بار دیدم و ازت ممنونم تعریفشو کردی، این ور اون ور نوشتی که آقا این مستقل میاد حرف خودشو میزنه و ما باید تلویزیون های مستقل اینجوری رو حمایت کنیم، نه تلویزیون های اصطلاحات خیلی قشنگی هم برای اونا استفاده میکنی، تلویزیون های پول میگیرن از این ور ور فقط نقش مخالفت اجرا کنن. اینجوری باید باشه عزیز من، باید با دانش با آمادگی بیایم با هم بشینیم صحبت کنیم. حالا ایشون نوشته به نظرم خود شما اگر میخواهی مطلعانه و آگاهانه تر صحبت کنی سایت lookingfortruth.org را بخون، ولی لزوم نداره در برنامه مطرحش کنی. وبلاگ حاصل 59 سال تجربه و حدود 10-15 سالی نوشتن و مدارک جمع کردن و ادیت کردن بوده، یعنی صفحات تا 50 بار ادیت شدند که مطلبشان درست و دقیق باشه. توی فارسی به جای ادیت میتونید کلمه ویراستاری رو استفاده کنید که همون تدوین و ویراستاری اینا فکر کنم بیشتر فارسی تره. در اصل ادیت هم بگی ما میفهمیم دیگه، بد نیست کلمات دیگر زبان ها هم استفاده کنیم، اینجوری زبانمون از اون ایستایی در میاد، پویا میشه. و اما دقیق باشه، و مفت مجانی بدون کمک کسی به عنوان هدیه‌ای در اختیارت گذاشته شده که اگر نقدی داری همونجا در وبلاگ و تا مطالب برای تازه است بگذارد که مطلب با سوال شما برای خوانندگان دیگر هم بازتر و روتنتر بشه، حتی اگر با امضای محفوظ باشه، ولی نخوانده و بدون گوش و چشم و فکری باز من و یا سایت را در برنامه نقد نکنی، شاید منصفانه تر باشه. برنامه شماست و من وقت کافی برای شنیدن همه برنامه های شما نداشته و ندارم و واقعا نباید داشته باشم. موفق و سالم و شاد باشی دوست قدیمی و عزیز بها عبهری. خیلی ممنون آقای عبهری، منم برای شما بهترین ها را آرزو میکنم و
شما باورت نمیشه اگر بهت بگم که من وقتی که از کار آمدم بیرون تا نشسته بودم که به اصطلاح ماشین آماده بشه بیام اینجا، این ایمیل شما رو که خوندم و اون دلیلی شد که هم بیام به مردم بگم من امروز برنامه نداشتم. اینم خیلی جالبه، ما هرچی تو برنامه ها میگیم دوستان گوش نمی کنن. روزی که نمیام یکی میگه آقا امیدوارم سلامت باشی، تورید نشده باش فلان. آقا چه فرقی میکنه، من خوردم زمین پام رفته تو چشمم. شما روزی که من سالمم میگم گرسنه هستم، یه ساندویچ برای من نمیخری، یه چای برای من نمیخری، حالا که افتادم دوتا پام شکسته، حاضری بیا یه روز کار من انجام بدی که من از زندگیم عقب نیفتم؟ پس فرقی نمیکنه. ولی مینویسن آقا کجایی فلانی بیساری اینا، گفتیم بابا ولمون کن، تا هستم ای رفیق ندانی که کیستم، روزی سراغ وقت منایی که نیستم. بعد میگفت تا بر سر تخت کام و نازی، یارانز سعادتت برش کن، چون با دل کهنه جان سپاری، دنبال جنازهت برش کن. در صورت ممنونم از شما، قرار میذاریم یه روزی شما بیا صحبت کن، نوشته ها و گفته های آقای لادن رو من اتفاقا امروز داشتم به صحبت های آقای مجتبی واحدی گوش میدادم، دیروز اون برنامه امید دانا رو دیدم که راجع به این خانم و خودسوزی صحبت میکنه. و ببینید منی که زیادم مطالعه ندارم، چون امید دانا میخواد یه جوری بگه که بزرگترین دستگاه های خبری رو داره شبکه ما در آقا تا هستی خانمت، خدا میدونه حالا یه پول مفتی از سوئد گرفتی، بعدم مثل که پولداری حالا اومدی کانادا، هر چی کار ما نداریم دیگه. این دروغا رو نگی، بیاین شجاع باشین، بیاین صادق باشین، بگین آقا من نشستم اینجا، علی حوزش هست و این عکس ترامپ اگه نبود من میمدم این عکس رو میذاشتم، این عکس ترامپ هم آمدیم گذاشتیم که ترامپ داره دنبال بهانه‌جویی و اینها میگرده میکنه که به ایران حمله کنه. ولی از طرفی یه ویدیوی خیلی جالب دارم که آقای مرحمتی لطف کرده فرستاده، اونو لینکش رو بتونم میذارم روی فیسبوک، برید ببینید. آقایی که ایران بوده، حتی زمان انقلاب ایران بوده و اینها، میگه آقا شما با ایرانی ها در نیفت، هر کی با ایران در افتاد ور افتاد. باز یک بار دیگه از آقای بها ابهری که خودش هم اینجا نوشته دوست قدیمی و عزیز ما هست، ممنونم که باعث شد من بیام امروز نزدیک به 50 دقیقه چقدر با شما باشم و برنامه رو سعی میکنم یا روز جمعه یا روز شنبه داشته باشم. پس فعلا چهارشنبه خبری نیست. از آقای فرزاد نیساری هم دعوت میکنم، چون ایشون هر از چند هفتهی یک بار میان صحبت میکنن. اولا میخوام آقای نیساری رو به چالش بکشم، بگم عزیز برادر دیدی من به شما گفتم اون دوستانی که میرم جلوی سفارت سوریه روسیه نمیدونم نامه رسمی میدم، آقا نامه رسمی شما که رسمی نیستی، خودت نامه رسمی یعنی چی؟ این نوشته هایی که امروز بیان فلان میدون، اون یکی دیگه به فردا بیان فلان میدون، انگار که مردم از سیری بیکارن نمیدونن چه کار کنن، ما براشون تعیین میکنیم که تکلیف شما اینه، یا تکلیف تعیین میکنیم که فردا برو فلان میدون تظاهرات کن. ببینید دوستان، الان صحبت از اینه که این خانم اگه خودشو سوزونده چرا یک ویدیویی نیست؟ این خانم اگر به اصطلاح اونجا بردن دفنش کردن، چرا مردم نرفتن در تشییع جنازه، در مراسم دفن و ختم و اینا؟ حتی آقای واحدی یک قدم هم رفته جلوتر که به نظر من بی‌انصافی در حق اون پدر و مادره، چون آقای واحدی تا شما جرم کسی معلوم نشده نباید بگی فکر کنید پدرش سوزندتش، چون پدرش متعصبه، چون پدرش جانبازه. این پدر بیچاره کسیه که رفته جنگ، اون موقعی که شما جوان بودی احتیانا نرفتی جنگ. بنده سوربی با وجودی که سرباز نبودم، پاسدار نبودم، سپاه نبودم، رفتم آبادان، اونم رفته که 1 میلیمتر 1 متر مربع از این مملکت جدا نشد در 8 سال. و ننگ و شرم و خجالت بر آخوندا، بله آقای ابهری، ننگ بر جمهوری اسلامی که حق این جانبازان، حق این شهدا رو نداد و افرادی مثل کروبی رو
گذاشت مسئول بنیاد شهید که اینها چه کسافتکاری ها، چه جنایات، چه فجایعی اونجا انجام دادن. حالا هم که رفتن زندان، زندان تو خونه خودشون که مثل یک باغه، تازه رفتن مسافرت و سفر و اینها. آقا اینها به مردم شدن گندم نمای جوفروش. آمدن گفتن شاه بده، ولی آمدن از شاه بدتر کردن. یعنی کاری کردن که مردم حالا میگن صد رحمت به اون کفندزد اولی. خیلی ممنون دوستان عزیز، آقای ابهری هم اینجا قبول کرد دعوت ما رو، تشکر میکنم از ایشون. شنبه با آقای ابهری هستیم. آقایون خانما از اینکه با ما بودید یا این ویدیو رو در به اصطلاح ساعات دیگه میبینید ممنونم، متشکرم. و لطف کنید تلویزیون مردم رو به دیگران معرفی کنید، شاید یکی پیدا شد حمایت کرد، شاید یکی گفت بنده اگر مردم ارث و میراثم برسه به سربی، ما یه پول کلونی گیرمون بیاد، دیگه مجبور نباشیم دنبال نون و پنیر بریم کار کنیم و بشینیم اینجا تلویزیون داری کنیم. این آقای ابهری همیشه بنده خدا به من قول داده که اگر به اصطلاح بیزینس درست حسابی داشت، اونم مثل که دوستان کلا سرش گذاشتن که آقا هر چی میکشیم از این دوستانه. گفتم تو این بهایا یه موزیک ویدیوی درست کرده بودن، خیلی قشنگ بود. البته شعر فکر کنم مال حافظه که میگه از به اصطلاح غریبه ها چه گله کنم که هر چی میکشم از یاران و از دوستانه. دوستان عزیز، امیدوارم دوستانتون خوب باشن که زندگی شما رو از این که از این سختی که هست سخت‌تر نکنن. آمریکایا میگن life is hard enough، دیگه شما سخت‌ترش نکن. ما هم که خودمون میگیم که سخت گیرد روزگار بر مردمان سخت گیر. بله میگن که ببینید همین اشکالتون شما اینه، میگی آقای لادن را هم از طرف من دعوت بفرمایید. من همچین کاری نمی کنم عزیز من، همچین کاری نمی کنم. شما میتونید با آقای لادن تماس بگیرید، بگید من قراره چنبه درباره شما صحبت کنم. آقای لادن اگه میخوای شما هم حضور داشته باش تا بتونی جواب بدی، بعد به من خبر میدی که سوربی آقای لادن رو با اسکایپ بیار، منو با فیسبوک بیار، یکی اون یا با تلفن بیار. اینجوری شما که بابا بیزینسمن بودی، حالا نمیخواد من اذیتت کنم بگم همین کارا رو کردی بیزینست از کفت رفت. خب امروز به اندازه کافی به دوست خوبمون قر زدیم، نقنق کردیم، ولی جا داره ازش تشکر کنم. این بود، نمیخوام بگم عدو شود سبب خیر گر خدا خواهد، میتونم بگم دوست خوب شود سبب برنامه اگر خدا خواهد. ما ایمیل ایشون رو که دیدیم خوندیم، دیدیم بابا ما یادمون نمیاد، آقا شاید من فراموشی بهم دست داده. اونو پیدا کن که من کجا گفتم شما قرار بوده با آقای لادن تماس بگیرید، و اون چیزایی که تو این نوشتی نوشته تو با اونها مچ کن. شنبه با شما خواهیم بود. حالا گفتم نیم ساعت، یک ساعت، آقا 90 دقیقه با ابهری، این مسابقه فوتبال. این 90 دقیقه هم شما 3 دقیقه صحبت میکنی، ولی نگو بذار برم تا آخرش. شما 3 دقیقه صحبت میکنی، من 2 دقیقه در حد توان مغز و فکر و جسم و روح جواب میدم. روز و روزگار بر شما عزیزان خوش. همون جوری که آقای ابهری باز به خوبی گفت توی این ایمیل، فلسفه تلویزیون مردم اینه که همه میتونن اینجا برنامه داشته باشن. آقا یه پارکی هست، همه میتونن اینجا بیان نهار بخورن، قرار نیست همه بیان مهمون من باشن. یه روز اولی که ما اینجا رو باز کردیم، گراند اوپنینگ، همین امروز تبلیغ میکرد که چهارشنبه چیزبرگر مجانی میدن در واشنگتن. آقا یه بار این کارو میکنن که طرف بیاد مزه خوب این چیزبرگر بره زیر دهنش و باز بیاد پول بده خرج کنه. ما ایرانی ها میگردیم امروز اینجا زیبرگر چیز برگرش مجانیه، فردا برگر کینگ مجانیه، میگی یکی بخر یکی ببر، به دوستون میگیم آقا بها شما بیا یکی بخر، اون دومیش که مجانیه بده من. خب بی خود نیخوانم تن نازی میگی ما مفت خوریم. در هر صورت دوست عزیز اگه میخواین
با آقای لادن صحبت کنید، شما میتونید با خودشون تماس بگیرید، بگید اینجوری، اگه نه وقتی صحبت کردیم بعد من اون ایمیل و برنامه رو برای ایشون میفرستم، میگم آقای لادن، آقای ابهری در این برنامه از نوشته شما یا ایراد گرفته یا انتقاد داشته به ویدیوی شما، شما هم حق دارید از خودتون دفاع کنید و بیاین نظر خودتون رو بگید. دوستان عزیز، باز هم ممنون و متشکرم و فکر کنم دیگه سه بار شد گفت تا سه نشه بازی نشه. ما هم از شما خداحافظی میکنیم با امید روزهای بهتر، آینده روشنتر و به امید اینکه هم مسئولین و دولت مردان ایرانی عقلشون رو به کار ببرن و بدونن که آقا اینا یه مشالاتان و دیوونه هستن، اینا از راه جنگ، از راه نابودی نون میخورن. الان آمریکا در 72 کشور داره میجنگه. باورتون میشه؟ حتما میگید سربی دیوونه شده، امروز تو آفتاب وایساده بودم خیلی هم گرم بود، ولی برید نگاه کنید، آمریکا بدون اینکه اعلام کنه که در یک کشوری در حال جنگه، در بیش از 70 کشور داره میجنگه. اون وقت آخونده باید خیلی احمق باشن که به اینها بهانه بدن که آقا بیا ما زدیم نفت رو چیز کردیم، از این ور میگن ما بزرگترین تولید کننده نفتیم، از اون ور 5% نفت که الان به خطر افتاده، آمریکا میگه منتظر باشید قیمت میره بالا، خودشون هم نمیدونن چه دروغی گفتن، از این ور میگه که ما قیمت نفت رو نگه میداریم پایین چون داریم سر شیره ها رو باز میکنیم، از اون ور میگه با وجودی که سر شیره ها رو باز کنیم باز قیمت میره بالا، 20 سنت برای هر یک گالون. حالا ما که اینجا 2.5 و 2.80، بیچاره کالیفرنیایی ها میره به طرف چا، میگه که میگه که پول برنامه رو میدم به اندازه جواب دادنم، تنها از آنجا که اسمش آمده حق قائلم. مرسی، منم از شما ممنون متشکرم دوستان عزیز، به امید همین که روزهایی داشته باشین که جنگ و اینها کمتر باشه، صلح و آرامش بیشتر. مرسی که با ما، با من، با آقای ابهری، با دیگر دوستان در تلویزیون مردم بودید. شما هم میتونید در تلویزیون مردم برنامه خودتون رو داشته باشید، ویدیوهایی رو که دوست دارید اینجا پخش کنید. بالاخره ما توی این 20 سالی که زحمت کشیدیم 20,000 نفر تو این سوراخ اون سوراخ داریم، 9,000 تو این فیسبوک، 5,000 تو اون فیسبوک، 3,000-4,000 تو ایمیل، 600-700 تو اون توییتر و الی آخر. اینی که دوستان میشینن برنامه برای خودشون پر میکنن، آقای احمدیان بنده خدا دیدم اون روز نشسته 1 ساعت برنامه گذاشته، من که رفتم 1 نفر بیننده داشت. بله خود ما هم وقتی میان 5 تا 10 تا بیشتر نی، ولی توی 2-3 روز که میگذره میبینیم بابا اینجا 400 تا دیدن، اونجا هم 600 تا دیدن. خب یه کسایی هم هستن پول خرج میکنن، امروز که ویدیو رو میذاره فردا میشه 20,000 تا. نگاه میکنیم میبینیم مثلا این 100 دلار داده به یوتیوب و داده به فیسبوک، یه مشتی توی نیجریه و نمیدونم توی جامائیکا فقط اومدن کلیک زدن. در هر صورت ما همینو داریم، به همین هم قانع هستیم، همین که دوستان خوبی داریم که با ما بودن و کمک کردن به این که ما فکرمون بزرگ بشه و بیشتر فکر کنیم، بهتر صحبت کنیم، منطقی تر باشیم، ازشون ممنونیم. چون ما 20 سال پیش، من 20 سال پیش اینجوری نبودم، پرخاشگر بودم، فکر میکردم همه چیزو من درست میگم، اصلا یه اشتباه بزرگ فکر میکردم اکثریت همه حق رو داره. آقا اینجوری نیست، ایلا اگه اینجوری بود توی خیابون اکثریت آمریکایی هم شاید بگن آه این سربی نباید بیاد توی خیابون. اکثریت باید حق اقلیت رو رعایت کنه. کشوری خوبه، قانونی خوبه که با وجودی که اکثریت حق دارن، ولی توی اون حق، توی اون تصمیم گیری هاشون حق اقلیت رعایت بشه. باز هم ممنون دیگه، این خدافزی 20 آقای نگهبان، برگرد از اول نگاه کن. خدا نگهدار همشهری عزیز که هم اسم برادر من هم هستی. مرسی.